درود بر شما، خوش اومدید به جلسه دهم آموزش تحلیل تکنیکال. در خدمتتونیم با الگوهای نموداری و میریم بدون مقدمه سراغ الگوهای نموداری. الگوی زیبا و جذاب کنج، الگوی گوه یا کنج. این گوه هم داستانی داره. من قبلا این رو یک بار اشتباه تلفظ کردم داخل ویدیوها و بعدن خیلی تقریبا چند ساعت بعد از که ویدیو رو منتشر کردم متوجه شدم که این گوه هست یا کنج. گوه یا کنج جز الگوهامونه و داستانش هم اینجوریه که این قیمت میاد نوسان میکنه، یه جور کانال افزایشی، ولی کانالی که دوتا خطش موازی نیست، یعنی یکیش یه زاویه داره، اون یکی یه زاویه تندتر داره میسازه و داره قیمت رو میاد توی یک کنج گیر میندازه. قیمت تا ابد توی اون کنج نمیمونه دیگه، از اون کنج فرار میکنه میاد بیرون و به هر سمتی که بره ما میتونیم پوزیشن بگیریم، عین قانون کاناله. ولی برای اینکه یکم فرمولمون رو جذابترش بکنیم و خیال خودمون رو از بابت پیشبینی آینده راحت‌تر بکنیم، الگوی کنج اگر افزایشی باشه احتمالاً بعدش کاهش داریم، به ویژه زمانی که میرسه به خطوط پایستگی. یا الگوی کنج اگر کاهشی باشه، جوری نشون بدم که فکر کنم برای من راحت‌تره. آره، وقتی کاهشیه ما انتظار داریم که بعدش بشکنه به سمت بالا، به ویژه زمانی که توی سطح پشتیبانی باشه. خب ببینیم الگوی کنج رو یا گوه افزایشی رو. ببینیم اینجا یه کنجی اتفاق افتاده با کندلای کم، میتونه با زیگزاگای زیاد هم باشه، میتونه کنجه اصلا به جای 3 تا ضربه ناکن 1-2-3 میتونه 10 تا باشه، اشکالی نداره. یا اینجا یه کنج دیگه. داستانش هم اینجوریه که اگر اینو بشکنه به سمت بالا، کنج کاهشی اگر بشکنه به سمت بالا، حداقل انتظار داریم که این قسمت قبلیشو رد بکنه، یا به اندازه متوسط میانگین عرض این گوه حرکتش رو داشته باشه. یا اینجا نگاه بکنید، گوه کاهشی یا کنج کاهشی اینجا شکسته به سمت پایین و قشنگ کاهش رو داشته. بریم سراغ نمودارمون و ببینیم که یه کنج بهمون میده یا نه. نمودارمون هم از نرم افزار متا تریدر رو بردیم که از کارگزاری اینوستلو هست. میتونید از طریق لینک های ثبت نامی که براتون پایین صفحه گذاشتیم داخلی ثبت نام بکنید و نرم افزارش رو نصب بکنید و کار بکنید و لذتش رو ببرید. الگوی کنجو من خودم خیلی دوست دارم، ولی احتمالاً اون زیاد منو دوست نداره چون زیاد نمیبینمش. الان اینجا یک کانال ما داریم، اینجا یک کانال داریم. بذارید من این کانالم رو درست بکشم. گفتیم که الگوی کنج از نوع کانال هست. الان اینجا ما یک کانال افزایشی داریم که خیلی هم خوب و ترتمیز، چند تا برخورد خوب داشته، حتی یه ذره میتونم بیارش پایین‌تر و آخرش هم اومده شکسته، پول بک زده و رفته. حالا چون الگوی کنجم از جنس الگوهای کاناله دیگه، من الان کانال رو هم براتون آوردم که ببینید. دوباره اینجا یک کانال خوشگل داریم، نگاه کنید. حالا ما دنبال کنج میگردیم، کانال داره بهمون بیشتر نشون میده. اینجا هم یک الگوی مثلثه ولی کنج نیست. امیدوارم غیر از اون مثالایی که پیدا کردیم بتونیم واقعا یه الگوی کنج هم پیدا بکنیم. خب بالاخره بعد از مدت ها جستجو یه الگوی کنج پیدا کردم که همینجور که میبینیم به این شکل هست. اومده پایین، ضربه زده بالا، پایین، بالا و اینو شکسته به سمت پایین. شکستش هم گفتیم که معمولا این قسمت رو رد میکنه. الگوی کنج الگوی خوبیه اگر واقعا پیدا بکنی. من دو سه بار پیدا کردم، همون دو سه بار بهم سود داده. یه الگوی خوبه. اینجا یه الگوی کنج دیگه داریم، میتونه هم الگوی کنج در نظر گرفته باشه هم الگوی مثلث که حالا بهتون میگم. این الگوی کنج میبینیم قیمت اومده برخورد کوچیک شده و شکسته اومده پایین. الگوی کنج کاهشی هم اگر بهمون میداد دیگه ما عیشمون کامل میشد. یه دونه الگوی کنج کاهشی هم من پیدا کردم که به این صورت ترسیمش میکنم. بالاخره اینم تونستیم پیدا بکنیم. الگوی کنج کاهشی میاد نوسان میکنه و به سمت بالا میشکنه و انتظار داریم که این رو به سمت بالا بشکنه و موفق هم شده، اما خیلی جلوتر. ما اینجا دیگه میتونیم از معامله خارج بشیم، یعنی یا ریسک فری بکنیم و اینجا خارج بشیم یا اینکه همینجا خارج بشیم. اینم از الگوی کنج که یکم پیدا کردنش برامون سخت بود. بریم سراغ الگوی بعدیمون، الگوی پرچم کاهشی. این الگوی پرچم اینجوریه که یه میله پرچم داره میاد پایین، توی یه کانال کوچیک نوسان میکنه، دوباره ادامه میده به سمت پایین. نکتهش اینه که میله پرچم باید بلند باشه
نوسانی که میده نوسان زیادی باشه توی یک کانال افزایشی، مثلا اگر میل پرچم کاهشی کانال افزایشی باشی به کم دوباره کاهش، یا برعکسش اگه میل پرچم افزایشیه کانال کاهشه و بعد افزایش. بریم سراغ الگوی پرچم. الگوی پرچم ببینیم پیدا میشه یا نه. من یه ذره خلوت کنم. نگاه بکنید الگوی پرچم رو، میل پرچم اومده پایین، نوسان بعدش هم اومده پایین. ما چجوری میتونیم تشخیص بدیم؟ از اینجا که ما یک کانال اگر اینجا بکشیم، یک کانال کوچیک در میاد افزایشیه، پیش از اون ما یک پرچم کاهشی داریم و بعد از اون انتظار چی داریم؟ انتظار همچنان کاهش داریم که کاهشمون هم میبینیم اتفاق افتاده. پرچم افزایشی هم ببینیم به اون میده یا نه. الگوی پرچم خیلی الگوی جذابیه، جز الگوهای ادامه دهنده است که خیالمون رو راحت میکنه. دوباره اینجا یه الگوی پرچم خیلی کوچیکه، این تو تایم فریم پایین تر احتمالا بهتر بهمون نشون میده، ولی من این رو براتون ترسیم میکنم که ببینید ذهنتون رو نباید محدود بکنید. شما باید یاد بگیرید که توی همین تایم فریم که هستید با شکل کندلا تایم فریم قبلی رو بتونید تشخیص بدید. یه میل پرچم بلند، یه دونه الگوی پرچم و پول بک و ادامه. یه دونه افزایشیش هم من ببینم دیگه عالی میشه. اینم میتونه باشه با ارفاق اینجا، ولی یه کانال تمیز درست نکرده. من ترجیحم اینه که الگو رو الگوی تمیز پیدا بکنم و طبق الگوی تمیز ما پیش بریم، به خاطر اینکه الگوی تمیز باید چشمتون عادت بکنه اون وقت به الگوی تمیز، و الگوی تمیز معمولا سودای خوبی رو بهمون میده و خیلی کمک کننده است. اینجا یه خوشگل و تمیزش پیدا شد. نگاه بکنید میل پرچم صاف رو به بالا، یه کانال تمیز. این اصطلاح تمیز ما یه دوستی داریم باش تخت نرد بازی می‌کنیم، وقتی مورامون ردیفی میزنه خیلی به کار میبره، میگه تمیز زدم. حالا اینجا ما تمیز اینو پیدا میکنیم و تمیز وارد معامله میشیم و تمیز به سود میرسیم. میل پرچم افزایش، یه کانال، دوباره افزایش و میبینیم که رفته بالا. معمولا چقدر میره بالا؟ حداقل به اندازه عرض این کانال میره بالا و بیشینه مورد انتظار ما به اندازه این میل پرچمه. یعنی من اگه میل پرچم رو بذارم اینجا و بعد ببرمش بالا، میبینیم که یعنی انتظار داریم که به اون اندازه بره. این هم میشه از الگوی پرچممون. پرچم افزایشی داشتیم و کاهشی. مثلث افزایشی. مثلث افزایشی، ببینید مثلث این یه جور مثلث قائم و زاویه است در واقع، که یه خطش تقریبا افقیه یا کاملا افقیه یا تقریبا افقیه و یه خط شیب داره و یه خطش هم افقیه. اگر خط افقی در واقع خط پایستگی ما باشه، یعنی قیمت بیاد بهش برخورد بکنه، چند بار تلاش کنه بشکنش نتونه، ولی بیاد پایین، از پایین انگار که یه خط دیگه داره اونو گیر میندازه تو کنج، با احتمال بسیار بالایی انتظار داریم که اینو بشکنه به سمت بالا، یا پول بک بزنه ادامه بده، یا اینکه خودشو ادامه بده. چقدر میره بالا؟ به اندازه دهانه مثلث انتظار داریم که بره بالا. برای همین الگوها خیلی خوبن و سودای خوبی میدن. مثلا این یکی یه سود خیلی تمیز به ما میده. یا الگوی مثلث کاهشی، درست وارونه اینه، میاد پایین، یه خط پشتیبانی، چند بار برخورد، میتونه خط افقی باشه یا خیلی نزدیک به افقی، و بعد احتمال کاهش، و کاهش هم انتظار داریم به اندازه دهانه مثلث بره پایین. این مثلث کاهشی افزایشی داشته باشین. یه مثلث در واقع متقارن هم داریم که این دوتا خطش الزاماً افقی نیستن، و اگر افقی نبودن اون وقت ما قیمت که این کنج گیر میکنه توی رأس مثلث گیر میکنه، به هر سمتی که بشکنه فرق میکنه به کدوم سمت بره، چون معلوم نیست دیگه، اینجا نمیشه قاطعانه بگیم یا حداقل با احتمال بالا بگیم. به هر سمتی که بشکنه انتظار داریم که به اندازه دهانه مثلث این تغییر پیدا بکنه و بره، مثلا اگر شکست به سمت بالا به اندازه دهانه مثلث بره، اگر شکست به سمت پایین به اندازه دهانه مثلث این شکست اتفاق بیفته. بریم سراغ نمودار اینوستلو و نمودار متاتریدر در واقع، و ببینیم که چجورن. این یه الگوی مثلث اینجا که به جای الگوی کنج در واقع تشخیصش داده بودیم، یعنی اومدیم تشخیص بدیم و متوجه شدیم که الگوی مثلثه. حالا ممکنه بگید آقا من چجوری دارم نگاه میکنم به نمودار این الگوها رو پیدا میکنم همینجوری کندلا رو که میبینم؟ شما هم چشمتون باید عادت کنه. اگر تمرینا رو انجام بدید، که تمرین امروزمون هم اینه که 10 مورد از همه الگوها رو پیدا بکنید و توی گروه بفرستید، اون وقت شما هم میتونید این کارو انجام بدید به راحتی. و نکته مهمی که در مورد الگوها وجود داره به صورت کلی اینه که الگوها هم مثل کندلا اندیکاتور دارن. توی جلسه بعدی نشانگر یا اندیکاتوراشو بهتون میگیم. اینم یک مثلث. ببینید من با خود مثلث اینو میکشم اصلا. نگاه بکنید یه ذره، حالا این چون محدوده داخلش رو آبی کرده شاید به نظر
بیاد که این مثلث نیست. بذارید من اصلا با خطوط براتون بکشم. یه خط تقریبا افقی، یه خط هم از پایین. نگاه بکنید دهانه چقدر اندازش کاملا تمیز اینجا اومده بالا، یه پول بک زده و قشنگ دهانه رو رد کرد. یعنی معامله رو اگر صبوری بکنیم به سودش رسیده. صبر تو معاملات هم خیلی مهمه دیگه. من حالا این خطم حذف کنم چون یک مثلث دیگه هم اینجا خوشگل و تمیز داریم. نگاه بکنید الگوی مثلث شکسته به سمت پایین، اگرچه نهایتاً به اندازه دهانه مثلث اومده پایین، ولی اینجا که اومده پایین دوباره رفته بالا یک کف تشکیل داده، یک کف دوقلو تشکیل داده. ما با دیدن کف دوقلو از معامله خارج میشیم و اتفاقای بعد از اون رو میبینیم و منتظر میشیم که سیگنال بهمون بده. یه الگوی مثلث دیگه هم اگر بهمون بده بسیار خوشحال میشیم. یه الگوی دیگه هم هست، حالا من مثلث رو پیدا نکردم هنوز، ولی این الگو رو دوست دارم قبلش بهتون بگم. یه الگوی دیگه هم هست بهش میگن که الگوی شیپوری، الگوی بلنگو، الگوی به این صورته. این الگوی بلنگو یا شیپوری هم اینجوریه که به هر سمتی که بشکنه ما میتونیم وارد سیگنال بشیم، ولی این دقت بکنید که تا ابد نمیتونه داخل این حرکت بکنه و اگر به هر سمتی بشکنه ما چقدر انتظار داریم بره، از اون اولش میبینیم چقدر اندازه و ابعادش، اون رو میتونیم دو برابر در نظر بگیریم و ازش سود بگیره. اینم هست، جزء الگوهای مثلث وارون است، مثلث برعکسه و اینم میتونه جزء الگوها باشه. یه الگوی دیگه هم اینجا یک مثلث خیلی مثلث دلچسبی نیست ولی واقعا مثلث هست و میبینیم که به سمت پایین شکسته، مثلث متقارنه به سمت پایین شکسته و بعد اون الگوی بلنگو رو برای ما شکل داده. این الگوی بلنگوی که بهتون گفتم خیلی قابل اتکا و اعتنا نیست، برای همینم ما توی درسمون نیوردیم این رو. البته این کنج، نگاه بکنید کنج و مثلث خیلی نزدیک به همن و کنج گفتیم خودش نزدیک به چیه؟ نزدیک به کاناله و وقتی نگاه میکنیم میبینیم که همه اینا هم دوباره دارن همون یه حرف رو میزنن، شکلاشون فقط عوض شده. اینم یه کنج بود، گفتم حیفه اینم از کفمون بره. یه دونه مثلث دیگه هم ببینیم که بله اینجا دیدیم. اتفاقا چقدر مثلث خوبی هم هست، خط پایینش نزدیک به افقی شدن هست ولی افقی نیست و میبینیم که این شکسته به سمت بالا، به اندازه دهانم کاملا اومده بالا قرار گرفته. دوباره اینجا یه دوقلوی سقف. یه نکته هم در مورد دوقلوی سقف بگم، ما یه دوقلوی سقف داریم، یه سقلوی سقف که همون حرکت دوقلوی ممکنه یه قله دیگه هم ادامه پیدا بکنه، که سقلوی کف هم داریم، اون رو هم میتونیم ملاک قرار بدیم برای معاملاتمون و سه قلوی کف. یعنی سورپرایز نشید وقتی که سه قلو رو میبینید، سه قلو هم جزء الگوها هست. و با این توضیح میرسیم به پایان جلسه دهم. توی جلسه بعدی یه سری نشانگر بهتون معرفی میکنم که با استفاده از اون نشانگرها بتونین این الگوها رو به راحتی تشخیص بدید. دوستتون دارم، پرسود و پربرکت باشید، خدا نگهدار.